شاخ گل، برنامه شماره 440. این برنامه با همکاری قوامی، جلیل شهناز و ناصر افتتاح تنظیم شده است. آهنگ سگاه. اشعار متن برنامه از فروغی بسطامی، نظیری نیشابوری، ظهوری ترشیزی. غزل آواز از نیاز کرمانی. گوینده روشنک. خوش آنکه حلقه های سر زلف وا کنی، دیوانگان سلسلت را رها کنی. کار جنون ما به تماشا کشیده است، یعنی تو هم بیا که تماشای ما کنی. تو عهد کرده ای که نشانی به خون مرا، من جهد می کنم که به عهدت وفا کنی. گر عمر من وفا کند ای یار تندخوی، چندان وفا کنم که تو ترک جفا کنی. تا کی در انتظار قیامت توان نشست، برخیز تا هزار قیامت به پا کنی.
دشمن نکرد آنچه تو کردی به دوستی، بیگانه‌ام دیگر برو ای آشنا برو. امید صلح نیست، امید صلح نیست دیگر، نیست منشین برو ای بی وفا برو. ای نشسته در خیال من فراموشم مکن، با غم و درد فراموشی هماغوشم مکن زندگانی میکنم چون شعله با خود سوختم یا زنده ام با سوز و ساز خویش خاموش
محبوب من یا تا شراب بوسه از جام لبت تنهایی از شراب تلخ تنهایی قدح نوشان مکن از شراب تلخ تنهایی قدح نوشان مکن
چون صبا در جستجوی خود، چون صبا در جستجوی خود به هر کویم مکش، همچو گیسوی سیاهت، همچو گیسوی سیاهت خانه بر دوشم مکن. در شرار قلب بسوز، هرچه میخواهی بکن، هرچه میخواهی بکن، اما فراموشم مکن.
چه خوش است از دو یک دل سر حرف باز کردن، سخن گذشته گفتن، گله دراز کردن. گهی از نیاز پنهان نظری به مهر دیدن، گهی از عتاب ظاهر نگهی به ناز کردن. اثر عتاب بردن ز دل هم اندک اندک، به بدیهه آفریدن، به بهانه ساز کردن. نه چنان گرفته ای جا به میان جان شیرین، که توان تو را و جان را ز هم امتیاز کردن. این بود شاخ گل شماره 440.